خب تسلا تری 2024 انتظار داشتید خیلی فرق بکنه؟ آره، خیلی زیاد فرق نمیکنه. به نظر شما تقریبا همون شکلیه، هرچند که ظاهر شاید یه مقداری تداعی تغییرات خیلی جزئی باشه، ولی در واقع تغییرات در این مدل بسیار بسیار زیاده و مهندسای تسلا خیلی زحمت کشیدن تا اون تصویری که تسلا تری قبلی به وجود آورده بود و مشکلاتی که داشت رو بهینه بکنن، به قول خودشون مچور کردن. ماشین یه ذره همچین به قول معروف رشد کرده و بهتر شده. امروز با همدیگه میریم تمام جزئیات ماشین رو براتون توضیح میدم، از طراحی بیرونش، از طراحی داخلش، از تغییرات داخلش، تفاوتش با تسلا تری قبلی، و بعد با همدیگه رانندگی میکنیم و ببینیم که آیا تسلا تری جدید به موفقیت‌های تسلا تری قدیم میرسه؟ آیا این اتومبیل انتخاب خوبی برای شما برای خرید میتونه باشه؟ و آیا اصلا من وحید امیری توی کارز هاف دریون یه روزی میرسه که یه تسلا رو تست کنم و بهش نمره که حالا نه ولی 8 و 9 بدم؟ بریم تسلا چه میکنه؟ خب اولین و بزرگترین تغییر اتومبیل مثل همه ماشین دیگه که فیسلیفت میشن یا حالا نسل جدیدشون میاد، جلوی ماشین یا صورت ماشین یا در واقع هویت اصلی اتومبیل هست. بزرگترین تغییری که شما میبینید این چراغ‌ها هستن. چراغ‌های جلوی ماشین کوچیک‌تر شدن، باریک‌تر شدن. تکنولوژی LED هر روز بهتر میشه، باعث میشه که کمپانی بتونن چراغ‌های کوچیک‌تری با همون دنسیتی بالای نور بالا رو برای شما درست بکنن. امروز هوا 10 درجه زیر صفر هست و اگه دیدید انگشتای من شکست افتاد بدونید که به خاطر سرماست. سپر جلو این یه تغییراتی کرده، نگاه بکنید، مقایسه من میذارم بغلتون، مقایسه بکنید با مدل قبلی. یه مقداری شلوغیش کمتر شده. فاگ لایت یا اون چراغ مه شکن رو از توش برداشتن و اینتگریتد کردنش داخل چراغ جلو. من دوست ندارم، من چراغ فاگ لایت جلو دوست دارم. تو بعضی از کشورها به خصوص تو اروپا واقعا این چیزی به درد بخوره، چون اونجا خیلی مه و اینا زیاد هست. این دریچه گریل ورودی هوا که در واقع هوای خنک رو وارد داخل ماشین میکنه تا باتری‌ها رو خنک بکنه، کوچیک‌تر شده و نکته جالبی که داره اینه که شاتر داره، یعنی میتونه بسته شه و باز شه که در واقع به رنج اتومبیل یا مصرف باتری ماشین کمک کنه وقتی که احتیاجی نیست، مثل هوای الان که 10 درجه زیر صفره درش بسته است. میگن بسته است، من نمیتونم اینقدر تاشم ببینم بسته است. اوکی، لوگوی تسلا کماکان این جلو هست. شیب این جلو بیشتر شده و در واقع این هوا رو اینجوری از روی ماشین رد میکنه. ضریب پسا یا درگ کوفیشنت این ماشین 0.219 ممیز 219 هست که پایین ترین به ادعای خود برای بچه های تیم طراحی تسلا هست. و اینجا روی کاپوت نکته کسی که انتهای کاپوت یه مقداری اومده بالاتر، رفتیم تو فرمولا 1، اومده بالاتر و این هوا رو اینجوری در واقع دیفلکت یا میپراکن ود به طرف بالا میره، اون طرفی بالا میره و هم صدا رو کمتر میکنه، میگن هم صدا رو کمتر میکنه، همین که باعث میشه که در واقع ضریب پس‌ها کمتر بشه. روی گلگیر نگاه کنید، یک خطی هست که اینجا به صورت نامرئی از روی چراغ جلو دو تا خطا میان اینجا به هم دیگه میرسن روی آینه و این آینه‌ای که به همون شکل اینجا یک بخش فرار هوا رو داره و رینگای ماشین 18 اینچ، تایرها 245 هستن و رینگای جدیدی دارید با قالپاق‌های جدید که بهتون در موردش صحبت میکنم. باز دوباره جلوی اتومبیل نکنید، به نظر من از نظر زیبایی شناسی چراغ‌ها بدون شک خوشگل‌تر شدن و این خط LED شون که نمیدونم اگه روشن مونده باشه جالب‌تر هست. بذار ببینم اگه روشن نیست براتون روشنش بکنم، چون این خاموش میشه. بله، این چراغا رو نگاه بکنید تو این نور، حالا برصد این خوشگل‌تر قشنگ‌تر شده، ولی به نظر من از نظر زیبایی سپر جلو فوق‌العاده بورینگ، خیلی ساده است و واقعا قیافه ماشین از روبرو یک ماشین خیلی جنریک، ماشین خیلی عامیه. این شکلی ماشین خیلی دیدیم، نمیدونم تو ذهنمون، تو فیلمام، تو نقاشیامون هیچ چیز جذابی نداره. رنگایی که این ماشین ارائه میشه این سری، یه رنگ قرمز بهش اضافه کردن، یه رنگ گری یا خاکستری تیره بهش اضافه کردن، این رنگ آبی رو که قبلا بوده، ما حالا همون رنگ
آبی قبلا رو بهمون دادن، قرمز رو گفتیم بدن ندادن، گفتن نمیشه. اوکی خیلی خوب نگاه بکنید ببینید من انتظار داشتم که این برف پاک‌کن‌ها قایم باشن، تاثیر بذاره. عجیبه اینایی که اینقدر روی افیشنسی درک کار میکنن روی این کار نکردن، اینا رو میتونستن ببرن پایین‌تر. و اینجا هم مجموعه از دوربین ها که چه خبره، 3 تا دونه دوربین اینجا هست و یه سنسور خیلی شلوغ پلوغ هست، دوباره دوربین اینجا هست، دوربین اینجا هست، دوربین جلوی ماشین دوربین نداره. خود این دنده میزنی جلو، دندش اینطوریه، میری جلو دوربین نداره دیگه. همه دارن الان، فولکس هم داره، تویوتا هم داره. بیچاره تویوتا، هر روز ما یه چیز به تویوتا میگیم. به صورت این جلوی ماشین بریم در مورد بغله صحبت کنیم. بسه. خب آقا سرما زیاد بود، من کم آوردم ولی یه فکرشو کرده بودم، دستکش با خودم آوردم. نمای جانبی، دست به نمای جانبیش نزدن نامردا، خدا شاهده. یعنی اینه یه دونه تساتیری آقا بذار اینجا آیه ادیتور، هیچ فرقی نکرده. سکو من بیام از تو نمای جانبی بیرون، همونه. دستگیره ها در همین شکلی، اینجاشونو اینجوری میکنی در میاد باز میشه، بسته شو. آینه ها همون. این دوربین کذایی، این دوربین اینجا که هم یه استیل اف ای، هم دوربین رینگاش عوض شده، 235 45 18 این قالپاقه ها. اگه اینو بکنی رینگ هم یه ذره فرق داره، نمیدونم چه. این قالپاق خب تاثیر داره دیگه، مصرف ماشین رو کم میکنه. شیشه ها همونطوری، همون شکل همیشگی فریملس هستن. شیشه ها عوض شدن، شیشه ها دوجه داره شدن و قطرشون بیشتر شده که بتونن صدای در واقع باد رو بگیرن و کمتر. نمیدونم چه اصراری به فریملس بودن دارن، مصرف فلزشون کمتر بشه هرچی. به صورت فریملس همیشه صداش بیشتر هست. در عقب همون شکل، هیچ تغییری نکرده. نگاه بکنید ببینید در عقب هم فریملس هست. و یه نکته خیلی مسخره‌ای که من متوجه شدم اینه که در رو که باز میکنید، اینجا رو که نگاه میکنید، توی در و اینا رو انگار رنگ مثلا اینجوری پاشیدن. گفتن که آقا رنگ کم بزنید داخل ماشین. چرا؟ تا حالا ندیدم توش ماشین. وانت و اینا دیدم، وانت ماشینا ایران دیدیم مثلا رنگ توش مثلا کم رنگ خورده. بقیه ماشینا درش بازمون جوش هم رنگش یکیه. خب مگه نمیکننش داخل چیز؟ نمیکنن. فکر میکننش تو anyway نه اونجا مال چیزشه، مال اون رنگ اول. رنگش داخلش اینجوریه. من هیچ ماشین، من هر چی ماشین تا حالا داشتم که بقیه هم هیچ کدومشون نبوده، توش و بیرونش همه رنگش یه جور بوده. anyway بیایم اینجا ببینید این ماشین آقا هچ بک هست. حالا شما میخواید بگید هاچ بک، بگید هاچ بک، ولی ما میگیم هچ بک چون ترجیحاً من دوست دارم همیشه تلفظ صحیح انگلیسیشو بگم. لغت انگلیسی تلفظش انگلیسیه، نمیتونیم فارسی لایزش بکنیم. آقا این ماشین هچ بک هست ولی صندوق عقبش هچ بک نیست. حالا میگی نه، ببین نگاه کن اینجاش که میگم صندوق عقب ماشین با اینکه هچ بک صندوق عقبش هچ بک نیست اینجوریه. شما اینجا میاد بالا نگاه کنید، باز میشه ولی این باز نمیشه و این به نظر من عجیبه. یعنی اگر که این ماشین این صندوقش باهاش، این شیشه باهاش میرفت بالا، خیلی فضای بهتری به شما میداد، ورودی خیلی بهتری داشت. نگاه کنید ببینید این فضای ماشین هست و همونطور که می‌بینید من اینو ببرم بذارمش اون عقب، ببینید چقدر عمق خیلی خیلی خوبی داره، عمق بسیار خوبی داره. و اینجا هم که اینو باز می‌کنید اینجا هم خیلی عمیق توش میتونید خرت و پرت بره. 425 لیتر فضای این هست که فضای مناسبیه ولی دسترسی بهش نگاه کنید محدود شده، به خاطر اینکه این اگه این فکر کنید این باش میرفت بالا خیلی بهتر بود. در عقب برقی دکمه رو گذاشتن اینجا، دوربین دنده عقب هم اینجاست بیرونه که هی باید با دست اینجوری تمیزش بکنید. و عقب ماشین، بزرگترین تغییر در عقب ماشین چراغ‌های ماشین هستن که کاملا شکلشون عوض شده و حالا اینا به این شکل شدن، حالت خرچنگی اینجوری نگاه کن، اینجوری مثل این چیزای چنگک‌های خرچنگ شدن. بذارید روشنشون بکنم براتون. نگاه کنید چراغا رو براتون روشن کردم، می‌بینید که
میبینید که تمام LED هستن. خیلی به نظر من شکلشون بهتر شده. لوگوی تسلا رو نگاه کنید دیگه، اون لوگو رو برداشتن نوشتن از هم باز کردن. مده، خیلی مده. و این دوال موتور رو میبینید اینجا که دو تا موتور بودنشون. چراغ دنده عقب این پایین هست، ولی من فلاشرها رو براتون روشن کردم تا یه نکته جالبتون نشون بدم. برخلاف مدل قبلی الان چراغا با در میرن بالا، ولی وقتی چراغا با در میرن بالا فلاشرها اون پایین روشن میشن. اگه شما فکر کنید کنار جاده وایساده باشید و مثلا یه مشکلی داشته باشید، چه میدونم بخواید در عقبتون رو باز بکنید، یه کاری بکنید، چه کارشو من کار ندارم، این باید اینا اینجا روشن باشه که یکی نهاد بزنه بهتون، ببیننتون. و این نکته جالبی، تا در میبندید این سوئیچ کنید، این شروع میکنه فلاشر زدن و خاموش شد. این اومد روی جلال خالق ها. این تیکه حالت اسپویلر رو برای شما تداعی میکنه و این دیفیوزرهای عقب میگن دیفیوزر. اگه شما اینا رو دیفیوزر میبینید، اینا دیفیوزرهای این عقب. و شکل کلی خط چراغ ترمز اینجا توی شیشه مستتر شده، تمام سقف شیشه‌ای هست و به قول خودشون شیشه نمیدونم مخصوص نمیدونم گوریلا چیز با لایه ضد صدا و این حرفا و یووی پروتکشن هم داره که چیز نشه دیگه، کلتون نپزه. ولی هیچ شید نداره، هیچ نمیتونی، یعنی زوریه، باید سقف باز باشه، تاریک هم نمیشه، روشن هم نمیشه. ایلان ماسک زور میگه، انتخاب نداری، همینی که هست، میخوای ببر نبر، میگه قیمتمون. خب همونطور که هممون میدونیم این ماشین فرانک داره یا صندوق عقب جلو داره، ترانک فرانت میشه فرانک. بذارید فرانکشو براتون باز بکنم و طول میکشه یه ذره. اوکی، میزنید روی خود لوگوی ماشین و فرانک جلوش باز میشه و یک فضای به نسبت مناسبی رو به شما میده. اینجا به نظر من میتونید یه دونه ساک ورزشی یا سه تا کیسه خرید یه چیزی بذارید. وینچیلد واشر یا با آب شیشه شورتون هم اینجاست، از اینجا دسترسی دارید، چیز دیگه خاصی دیگه نداره، کاور هست. من معتقدم که این کار رو اینا خوب میکنن که اینجا میذارن و من نمیفهمم چرا مثلا آلمانیا و کره و اینا چرا اینو نمیذارن اینجا. خب چه لجبازی میکنید دیگه، این خوبه دیگه، اینو بذارید اینجا دیگه، اشکال نداره. هم ساده است، چیزی هم نداره. نمیدونم چرا نمیذارم. به هر صورت این داخلش به نظر من چیز خوبی، من اینو دوست دارم. I like it. اینم از اینا هم داره، اینجوری ماسک نمیخواد زیرش بذاری. تسلا بفرمایید. خب بریم داخلش. خب اگه در مورد فضای داخل ماشین میخوام براتون بگم، فرمون فوق‌العاده ساده ولی نسبتاً چانکی با این کنترل‌ها که براتون توضیح دادم و این وسط که عوض شده الان دیگه، قبلا به این شکل بود که اینجا لوگوی تسلا بود، الان دیگه اون لوگو رو برداشتن جمعش کردن، اینجا رو اومدن یه پارچه‌ای گذاشتن که خیلی حالت باحال‌تری داشته باشه. کنترل‌های دریچه کولر همونطور که می‌بینید نداره این ماشین، همونطور که دارید می‌بینید و شما اگه بخواید میتونید اینجوری اینو بدید بالا اینجا، بر اتو ببینید اینا رو میتونید عوض کنید، یا اگه دستتون روش نگه دارید بسته میشه. اوکی، از باحال. اینم دیگه اومده یه فضا رو خیلی چیز کرده، مثل دایسون این اومده خیلی نازک گذاشته، کارم میکنه. به نظر من یه صدا زیاد تولید میکنه، برای اینکه اینجا بهتون گفتم اینجا فقط 3 تا مود بیشتر بهتون نمیده. دنده همونطور که دیدید از اینجاست، اینو بذارید اینجا، پاتون رو بذارید رو ترمز، بهتون میگه آقا دنده و میتونید اینجوری برید درایو، یا میتونید بزنید دنده عقب، یا میتونید بزنید توی پارک، ماشین رو ببرید توی پارک این شکلی، و یا ببرید توی نوترال که بذارید تو دنده خلاص. ولی اگر این آپشن رو دوست ندارید، این بالا هم بهتون این آپشن رو داده. این آپشن این بالا رو نگاه بکنید که اینجا اینه که دست بزنید میبینید اینجا P R N و D
فلاشرها اینا رو هم که اینجوری با دست میتونید چیز کنید. اینا رو اسکرین هم میتونید بزنید روشن و خاموش بشه. همونطور که بهتون نشون دادم دوم لایت که من متوجه نمیشم چرا باید هم چیزی باشه. صندلی‌های ماشین رو تو درا رو نگاه کنید، خیلی خوب کار کردن، خیلی خوب تو درا رو کار کردن. به نظر من پارچه توی این جای سیستم صوتی ماشین پیشرفت بسیار بزرگی کرده. 17 تا دونه اسپیکر داره اونجا، اسپیکر نگاه کنید اونجا اسپیکر داره، تو 10 تا دونه داره، تیوتر داره اونجا. سقف ماشین رو همونطور که میبینید نگاه کنید، ببینید سقف ماشین کلن شیشه هستش و میگه که رو گرمات از الان نمیشه واقعا قضاوت کرد. اینجا رو ببینید بچه‌ها، اینجا رو بهتون نشون بدم، این دوربین هم میاد جلوی اون دوربین، یه اسپیکر ساوند بار هم اینجا اضافه شده که اینم از فنسی بازی این مدل هست که اینم خودش برای خودش جذابه. درا رو بهتون نشون بدم، خدا رو هزار مرتبه شکر که آین شیشه ها رو میشه با دکمه گذاشتن، بعدا بری اونجا با شیشه ها رو بالا پایین کنی، در دکمه ای باز میشه. ولی اگه برق نبود و اینا، برق رفت، شما میتونید اینو اینجا نگاه کنید، اینو بدید بیاد بالا، ولی یه وارنینگ اینجا میگیرید، بهتون میگه آقا جون من اینو اینجوری باز کنین، تریم اینجا باز چقدر خراب بشه. سان شیدا خیلی یه باحال دارم، اون اینه که اینجوریه، نگاه کن اینو، نگاه کن این کاور اینجاشون اینجوریه، اینو اینجوری می‌کنید، اینجوریش می‌کنید، اینجوری می‌تونید بذارید. باحاله ها، آهن ربایی خیلی کار قشنگی کردن. ولی کاش که سقف مشکی بود، کاش که به نظر من سقف. صندلی ها هم سرد میشن هم گرم میشن و این خیلی باحال. این سیستم ماشین یه هیت پمپ توش داره که این هیت پمپ بسیار بسیار به نظر من مدرن هست و میاد گرما رو از جای دیگه میبره به جایی که احتیاج داره میذاره. در واقع شما مثلا اگه باتریاتون که گرم شدن، گرماش میره به بخاری ماشین که خیلی سریع کار میکنه یا صندلی رو گرم میکنه، و برعکس سرما رو میاره داخل بذاره که روی افیشنسیش خیلی تاثیر داره. بقیه ماشینا هم سعی میکنن این کارو بکنن، ولی خیلی‌ها هیت ماشیناشون توش مثلا یه باتری گذاشتن، من خفه میشم، باتری توش گذاشتن که هیتر گذاشتن که مثلا گرم کنه، ولی تسلا این کارو نمیکنه. فوق العاده مدرن، فوق العاده جذابه. به نظر من این حرکتی که کرده حرکت خیلی خیلی فنسی و خاص هست. اینجا رو براتون بگم که دو تا دونه شارژر وایرلس اینجا براتون گذاشتن که باحال هم هست. و اینجا این دو تا فضا هست که این اینجوری که میدید پایین، یک فضای فوق العاده عمیق اون پایین هست و این بسته میشه و اینه که میره اینجا. دو تا دونه کاپ هولدر اینجا براتون جز که این فضا هم روشن میشه و داخل اینجا که اینو میتونید برید بالا و اینجا هم دوباره یک فضای خیلی بزرگی است، خیلی هم عمیق. توش یو اس بی پورت دارید و برنامه. صندلی عقب رو بهتون نشون بدم، ببینید و بریم اصلا کلا در مورد عقب ماشین صحبت کنیم. فضای نور عقب رو ببینید، خیلی نور خوبیه، خیلی فضای داخل ماشین به خاطر این چراغایی که شیشه که توش گذاشتن، توی سقف گذاشتن، باحال شده. خیلی خوب، عقب ماشین و بزرگترین تغییر در واقع هنرپیشه نقش اول داخل این ماشین اسکرین های این ماشین هستن که عقبش هم اومدن 8 اینچ برای شما اسکرین گذاشتن که شما دو تا دونه یو اس بی پورت این پایین دارید و به اضافه این که میتونید کلی کنترل دارید. اولین کنترل، بالاترین کنترل صندلیه که مثل من اگه له شده باشه اینجوری اینو میدید میره جلو و جای پاتون باز میشه، راحت میشه. صندلی‌های عقب گرم کن دارن همونطور که میبینید و در 3 مرحله میتونید گرم کن. کولر سیستم کاملا کنترل دارید به فن، ببینید، و میتونید جهتش عوض کنید. از اینجا میاد فنه، از اینجا میاد، جهتش رو میتونید عوض بدل بکنید. صندلی ها رو نگاه بکنید، ببینید قیافه صندلی ها رو ببینید، یه ذره هم کثیف شدن بر اساس روز بسیار چرکالویی هست. سیستم صوتی رو بهش کاملا کنترل دارید. از اینجا میتونید کنترلش بکنید، میتونید تو اینجا گیم بازی کنید یا فیلم ببینید، یوتیوب نگاه کنید، نتفلیکس، این حرفا، یا این گیم ها رو توش بازی بکنید. و ستینگش اصلا میتونید بزنید آقا کلیر خاموشش بکنید. اینم که صدا رو میتونید کنترل کنید. خیلی باحاله به نظر من این یونیت خیلی باحالیه. من نمیدونم چرا بقیه ماشین سازا این کارو نمیکنن. عوض اون دکمه‌های مقام یه چیز اینجوری بذارید شهر قضیه رو بکنید. حالا بعضی میذارن اینجا ها، اینجا میذارن اینجا. کاپ هولدر عقب ماشین دارد
ولی کلش اجمعین میاد پایین. نگاه کنید کل هم اجمعین کاپو این میاد پایین. یه ذره هم همچین چیزه اینجوریه، باونسیه، میدونی بالا پایین میشه، خیلی استیبل نیست. کاش که لاک میشد تو جای خودش. تو سقف رو بهتون نشون بدم، بذارید ببینم. همونطور که بهتون گفتم فوق العاده بزرگ هست. دو تا دونه LED توی سقف کار گذاشتن که اینا خاموش شدن در احتمال. بذار این هم جای چوب لباسی بخواد چیزی رو آویزون بکنید. اسپیکر دوباره همه جا هست، 17 تا اسپیکر. ساوند سیستمش میگن آقا خیلی ساوند سیستممون پیشرفت کرده و مدرن و فنسی شده. برصورت این آنچه که هست که خودشون ادعا دارن. من از سیستم صوتیشون چیز عجیب غریبی حس نکردم. باس و ایناش بد نبود ولی آره چیز خیلی خاصی داشت. اینجا دونه یه جیبی دارن اینجا که میتونید خرت و پرتا دونه بذارید. کیفیت پشت صندلی ها به نظر من خوبه. ساخت اینجا خیلی بهتر شده نسبت به قدیم و در اینم همین شکلی باز میشه و توی درم اینجا اگه نگاه بکنید اینجا داخل این پاکته اینجا که شما میتونید آبی چیزی بذارید توش یه موکتی گذاشتن. همین موکت رو گذاشتن که باحاله. خیلی خوب بچه بیایید در مورد داخل ماشین براتون صحبت کنم که خیلی میخوام این دفعه جزئیات کامل این سیستم ماشین رو بهتون بگم. همه دل و روده ماشین اینجاست. یعنی آقا شما این اسکرین رو از این ماشین بگیرید کار این ماشین تمومه. نمای کلی اسکرین یه طرفش نقشتون نویگیشن یا هست و یه طرف دیگهش هم که ماشین نشون میده. شما با این دکمه ها میتونید در ماشین رو قفل کنید، قفل میتونید باز کنید، میتونید فرانک رو باز کنید. فرانک ببین اینجا هم نوشته خوش فرانک یا ترانک هم میتونید باهاش باز و بسته کنید. این چیز شارژرش هم میتونید بزنید باز کنید. نگاه کن صداش شنیدید؟ صداش اومد بسته شد. اینجا مشخصات چارجینگ رو بهتون نشون میده. 51% الان ما چارج داریم. میتونید بزنیدش روی 80 بره تا 80 تا چارج بشه. توصیه میکنن 80 ولی مدل یه موتورش همونطور که گفتم میتونید تا 100 تا هم ببریدش به خاطر نوع باتری که توش به کار میره. مهمترین فانکشن این ماشین یعنی چیز اصلی این دکمه است. اینه که میزنی دل و روده ماشین تمامش میاد اینجا. تمام کنترل‌های چراغ باید از اینجا انجام بشه. یعنی شما اتوماتیک چراغ اتوماتیک اینجا بخواید بذارید یا بخواید روشن کنید یا بخواید سکناتون روشن کنید یا اصلا کلا چراغا خاموش بشه، همش کجاست؟ همش اینجاست. هیچ جای دیگه ای ندارید. هیچ جای دیگه ای تو ماشین ندارید. اینجاست. آینه ها رو شما باید از اینجا میتونید ببندینشون. صداشون میشنوید. میتونید آینه ها رو باز و بسته کنید. در عقب و چایلد لاکش رو بزنید. یکی دوتا یا همش، چپ راست یا همش. ویندوها پنجره ها رو میتونید لاک بکنید و در گلاو باکس رو باز کنید. در گلاو باکس آهن رو انگشت قطع میکنه. یعنی نگاه کن صدا آهن رو نگاه کن. Jesus, this thing is dangerous. اوکی. برف واکن ها شکایت بزرگی من دارم از برف واکن که برف واکن باید اینجا باشه. من اصلا خوشم نمیاد که این برف واکن باید اینجا باشه. برای که نگاه کنید برف واکن اینجا باید همشو درست بکنید. اینجا فقط یه دکمه دارید روی برف واکن که میتونید چیکار کنید. این برف واکن میتونید بزنید یه دونه بزنه یه چیز کنه. بقیه‌شو اتو و آن و سرعت و ایناشو باید از اینجا تنظیم بکنید. همونطور میرور آینه هاتونو از اونجا باید اینو بزنید. بعد با این دکمه اینجا اینجوری نگاه کنید. اینجوری کنید. اینا رو اینجوری بکنید که به نظر من اینم خیلی اصلا خیلی باحال نیست که اصلا باحال نیست. چپ و راست هم فرق میتونید عوض بکنید. اینا رو بذارید. بعد شما نگاه کنید اینجا دوباره می فرمون. آقا فرمونم باید اینجوری چیز کنید. نگاه کن اینجوری چطوری میره بیرون میاد اینجوری میره اینوری بیرون اونوری میاد تو. هیچ کنترلی باز دوباره بهتون بگم یه بار دیگه بهتون توضیح بدم که تمام کنترلای اینجا رو اومدن کندن بردن. نگاه فرمون چقدر ستون فرمون چقدر پیزوریه. هیچی توش نیست. اوکی ادامه بدیم اینجا. سنتری مودی هست که شما اینو روشنش که بکنید سنتری مودو دور تا دور ماشین برف واکن دوربیناش تمام راه میفته. ماشین موقعی پارک کرد کسی بیاد چیز کنه میان خیرشو میگیرن. 20% مصرف میبره بالا. یادتون باشه اگه اینو روشن کنید اینطوری. پدالز اند استیرینگ. آقا تو مود پدال و استیرینگ میتونید بذارید اکسلریشن استاندارد یا میتونید بذارید چیل که رو مود چیل دیگه ریلکسه.
چیل سری نمیشه ها. چیل دوتاش هم speed limit is speed limit mode is enabled. میتونید enable کنید، میتونید disable کنید. استرینگ مودتون رو میتونید بذارید حالت کامفورت، استاندارد یا اسپورت. این ستاره بشه بدید چیز عجیب غریبی بدون. apply brake when regenerative braking is limited. خب اینو میتونید آن و آف کنید، همون که یه چیز بشه در واقع هاتون از گاز که برمیدارید ترمز بگیرید میتونید آن و آفش کنید. آن من میذارمش آن. اوتو شیفت اوت اف د پارک بتا مود. اینو اگه آنش بکنید گفته اوتو شیفت پارک always currently in the beta mode که اوتو شیفت در واقع وقتی که پاتون میذارید رو ترمز خودش بره جلو عقب تشخیص بده که دی یا آر. بستگی داره که شما میخواید چیکار کنید که الان در حالت بتا هست، یعنی هنوز فاینالایز نشده. اسلیپ استار یوز هلپ فری وهیکل استاک این سنو اند ساند اند ماد. اگه گیر کردید اینو میذارین چون کمکتون میکنه. اینجور چارجینگ. بله چارجینگ رو میتونید اسکیجول کنید، برنامه‌ریزی بکنید. نمیدونم میتونید بزنید 80، میتونید بزنید 100 میخواید مسافرت برید بذارید 100 که فول بشه، میخواید روزمره چارج کنید بذارید 80 باشه که عمر باتریتون بیشتر بشه. هیچ اتفاق عجیبی نمیفته، عمر باتریتون بیشتر میشه. اتوپایلوت این ماشین همونطور که میدونید استیر میکنه تو ترافیک، دنبال ماشینا میره، چرا ترافیک لایت اند استاپ ساین و اینا همه رو میخونه براتون. اسپید لیمیت رو ست میتونید بکنید، میتونید مثلا این ست اسپید لیمیت کارنت اسپید مثلا آزادش بکنید. چیز فوروارد کلوژن وارنینگ مثلا زود بده دیر بده اصلا نده. لین دیپارچر اتوماتیک امرجنسی بریکینگ یعنی که وقتی اتفاقی میفته خودش براتون بریک کنه، روشنه. obstacle aware acceleration اگر یه چیزی جلوش باشه این اکسلریشنش aware باشه. اینم که هست. چراغ سبز شد جلوتون شما حواستون نبود، سرتون تو چه میدونم یه جای دیگه کار دیگه ای بود، سرتون یا دستتون یه جای دیگه ای بود، بدون که رینگ چراغ سبز شد راه بیفت برو آقا جون. لایت داخل ماشین. تنها چیزی که اینا عوض کردن در مورد لایت داخل ماشین اینه که اولا که هدلایت و اینا رو اینجا میتونید اتو بکنید، از اینجا چیز بکنید. عرض به حضور شما که استفاده بکنید. ترافیک اتو ترن اتو کانسل. خب تو بخش چراغ مراغا میتونید اتو کنسل داشته باشه که فرمونه که میتونید چیز کنید. اتو های بیم که چراغ نور بالای اتوماتیک و هدلایت افتر اگزیت، چراغتون بعد از اینکه میرید یه چراغ روشن بمونه که در واقع باشه جلو پاتون رو ببینید. داخل ماشین اومدن LED کار گذاشتن. چقدر در مورد این قضیه تبلیغ میکنن. رنگش هم شما میتونید اینجوری هر جوری میخواید عوض کنید، یا میتونید اینجوری بذارید، نارنجی بذارید، اینجوری بذارید، بنفش بذارید. میتونید ببینید، میبینید اونجا همچین. بذارید بهتون نشون بدم. همچین یه جورایی نگاه کنید اینجا دارید میبینیدش رنگش که عوض میشه. این رنگ ها رو میتونید ببینید. این به نظر من چیزی نیست که خیلی روش بشن تبلیغ بدن، ولی خب خوشگله. اینجوری یک در واقع یک چیزی اینجوری دور تا دور ماشین میچرخه. یه رنگی بذارم که بشه دیده بشه. برای این رنگ اینجوری دور تا دور ماشین میچرخه. یه فضای بدک و جالب، بدک نیست جالبه. حالا در مورد بقیه‌اش هم صحبت میکنیم. دیسپلی میتونید رو رنگش رو عوض کنید. موضوع تریپ، تمام تریپ هایی که من با این رفتم رو داره نشون میده. نویگیشن تو میتونید ستاپ بکنید. سیفتی ایمنی. کامرا بیس دیتکشن. این سنتری مود بود که روشن میکنید دور ماشینتون رو فیلم بگیرید. کسی به ماشینتون بخواد ضربه بزنه، یه چیزی بخواد جوز بکنه، جلوشو بگیرید. دشکم رو میتونید منوالی را بندازید. سرویس ماشین، تایرها و برنامه و این چیزا رو بهشون نمیده و سافتور اپدیت. نکته دیگه ای که براتون باید بگم، این بخش این پایین ماشین هست. اینجا هست، این کنترل اینجا هست که تلفن. بله اینجا میبینید سیستم صوتی که بخش ساتلایت رادیو که اکسس داری به انواع اقسام موزیکا. دوربینای ماشین، دو تا دوربین بغل این ور اون ور و دوربین پشت. دوربین جلو نداره، بسیار احمقانه است. کلندر. اینجا بخش تفریحات و این چیزا که میتونید صدا بذارید، صدای بیرون ماشین صدای بیرون پخش بشه. نگاه کنید عجیبه. صدا میتونید از بیرون ماشین پخش بشه، مثلا موزیک بذارید، میتونید برید پارتی چیزی بذارید. صدای بوق ماشین میتونید عوض بکنید، مدل‌های مختلف بذارید، مثلا فارت که معذرت میخوام میشه گوز، صدای بز، صدای دست زدن. انواع و اقسام صدا رو میتونید بذارید. صدای مثلا بوق قدیمی. هیچ چیزی که به اساس حالا این چیزای خوراک آقای ایلان ماسک و این برنامه‌است، اینو میتونید شو
موزیک بزنه، چراغای ماشین روشن خاموش بشه که قبلا این هزار دفعه دیگه انجام نمیدم. کاستومایز میتونید کنید، رنگ این ماشینه رو میتونید کاستومایز کنید. ایلان ماسک ظاهرا از گوز خیلی خوشش میاد، مثلا لودوکرس. تو بخش تئاتر میتونید نتفلیکس و نمیدونم یوتیوب و تویچ و این چیزا نگاه کنید. تو بخش آرکید یه خروار بازی براتون گذاشتن که مثلا بعضی از بازی ها مثل این ماشین سواری بیچ باگی میتونید از فرمون ماشین و پدال ترمز و گاز استفاده کنید. توی باکس هم که این چیزا بود. یه مود دیگه داره، این مود ترکس. چی بود مود ترکس؟ میتونید رکورد یور موزیک میتونید درست بکنید باش. رومنس میتونید بذارید این بشه، این بخاری شروع میکنه کار کردن و اینم شومینه رو به شما نشون میده. و اینم که کل این منو که میبینید، گرم کن فرمون و وایپرا و گرم کن شیشه عقب و شیشه جلو رو هم میتونید از اینجا بزنید. یه چیز دیگه بهتون بگم، و اون یه مودی هست که شاید همه ندونن اینو، و اون مود به این شکله که عرض به شما که این دکمه رو که اینجا نگر میدارید، اینجا این براتون باز میشه. خب بعد اینو میتونید اینجا چیکار کنید؟ مثلا دوم لایت رو باش روشن خاموش کنید، گلاو باکس رو باز. آره، بعد اینو بزنید. بعد عرض به حضور شما که خب باشه دیگه، حالا برو. بعد اینجوری همجوری برید بالاتر، مثلا نمیدونم دوربینا رو باش فعال بکنید، نگاه کنید میزنید دوربینا باش فعال میشن. عرض به حضور شما که گرم کن فرمون، اکسلریشن مود اکسلریشن چیل یا استاندارد بذارید. سیو دشکم میتونه سیو کنید. برایتنس فن مثلا گرم کنه فنتون رو کم و زیاد بکنید. ببینید اینم برای خیلی خدایی سخت موقع رانندگی کردن آدم با این ور بره. انصافا سخته خدا وکیل. حالا من نمیدونم نظر شما چیه. بحث این کل اینجا بود. خیلی خب دوستان، اومدیم داخل تسلا در یک صبح یخزده، تسلا تری 2024 و شروع کنیم به رانندگی. اولین چیزی که باید بهش نگاه کنیم و ببینیم آیا واقعا این قضیه صحت داره یا نه، ادعای خود تسلا در مورد اینکه ماشین هم نرمتره، هم صداش بهتره، یعنی ساکت‌تره داخل ماشین، و کلا سعی کردن ماشین رو لاکچری تر کنن. دمپنرهای ساسپنشن رو بهتر کردن، عایق بندی آیسولیشن داخل ماشین خیلی بهتر، چون شیشه ها رو دو جداره کردن. و عرض به حضور شما که اینا همه دست به دست هم داده تا کیفیت بهتری داشته باشیم. خب الان داریم روی یه سرفیسی میریم که آدم باید انصاف داشته باشه، پر از برف و یخ هست، به همین خاطر شاید خیلی اندیکیشن خوبی نشه. ولی نسبت به تسلا تری قبلی که من باهاش رانندگی کردم، باید بهتون بگم که من کاملا متوجه میشم داخل ماشین سر ساکت تر شد. و این یکی از بزرگترین در واقع شکایت های خود من و خیلی های دیگه بود که با توجه به اینکه ماشین الکتریکی هست و هیچ صدای موتوری نداره، ترجیحاً صدای بیرون اصلا نباید دیگه، درسته دارن. خب همونطور که براتون گفتم توی بیرون ماشینم خیلی کار کردن. این ماشین کمترین درگ یا ضریب پسای موجود در مارکت رو توی سدان ها داره. ادعای خودشون هست که این راهنماش به در منو در میاره، ادعای خودشون هست که کمترین ضریب پسای یا درگ رو در بین همه ماشین داره. 0.219 همونطور که براتون گفتم، حالا 0.22. و همین دیزاین کاپوت هم باعث شده که صدای نویز بال رو کمتر بکنن. ما رو مود رانندگی با یه پدال هستیم، سینگل پدال درایوینگ، که باعث میشه که شما پاتون که رو گاز برمی‌دارید ماشین خودش استاپ کنه، آروم آروم استاپ کنه، که همون در حال ذخیره کردن انرژی. از نظر من یه ذره بهتون طول میکشه تا بهش عادت کنید، ولی وقتی بهش عادت کردید خیلی باحاله. برای که ترمز کمتر میگیرید و راحت‌تر، و حالا منهای مصرف ترمز که به نظر من خیلی چیز به قول معروف سنگینی نیست، هزینه سنگینی نیست، ولی از اون که بگذریم تاثیر خیلی مثبتی داره.
این مدلی که ما داریم همونجور که اشاره کردم وقتی بیرون داشتیم صحبت کردیم دوال موتور هست، دو موتوره هست و هولوش 400 اسب بخار قدرتش هست. 400 اسب بخار 395 تا بفرمایید 400 تا شتابگیری بکنیم. لانچ مانچ که خبری نیست. اینکه جاده یخ زده هست ولی خوب ماشین خودش رو کنترل کرد. یه ذره پشت ماشین شروع کرد اینجوری بندری زدن ولی به نظر من خوبه. یه ذره اینجا یخ رو زمین زیاد بود. البته دوال موتور به معنای اینه که 4 چرخ محرک هست این ماشین. اگه ماشین 2 چرخ محرک بود حتما پشت ماشین شروع کرد فیش تیل کردن. دیدید که شتابی هولوش 4 ثانیه داره. 4 ثانیه شتاب چیزی هست که خود کمپانی هم مدعا شده. دیگه آقای امروز دیگه واقعا این شتاب 4 ثانیه و اینا برای ماشین برقی جذابیت نیست. 8 سال پیش جذابیت بود، امروز دیگه جذابیتی نداره. همشون همین هولوشن دیگه. هممون عادت کردیم به این شتاب‌های آنچنانی خیلی به قول معروف خیلی طوفانی و عرض به حضور شما که اینا همشون وجود داره. ببخشید من ذره حواسم پرت شد پشت شیشه رو اینا رو بزنم که فرمون ماشین میخوام بهتون بگم که برخلاف که خیلی‌ها میگن که خیلی رانندگی یه چیزی داره، نگاه کنید که خیلی ماشین وابلی هست. ببینید نگاه کنید ببینید چقدر اینطوری اصلا. و بعد که اینجوری هم میکنید دو تا اینجوری بکنید کنترل ماشین رو از دست میدید که به نظر من زیاد فرمون دقیقی نیست، جذاب نیست. با این که مرکز ثقل ماشین یا خیلی پایینه رو کف ماشین به خاطر سنگینی باتری ها، ولی باز هم به اعتقاد من خیلی چیز نمیشه. خیلی جذابه دیگه. سرعت 140 کیلومتر در ساعت از 70-80 تا و ولی فرمون خیلی جالب نیست. ترمزگیری همونطور که گفتم خیلی خوبه. داخل ماشین مینیمالیست براتون توضیح دادم. این مینیمالیست بودن داخل ماشین رو هیچ سعی نکردن که من همه چیز از تو ماشین جمع کردم بودن که به نظر من یه ذره زیادیه، دلیلی براش وجود نداره. در مورد قیمت ماشین صحبت کردیم یه بار دیگه. ترکشن ماشین درگیر میشه، بلافاصله ماشین رو براتون کنترل میکنه، پشت ماشین رو از دست نمیدید. در مورد قیمت ماشین براتون صحبت کردم. هولوش $64,000 کانادا قیمت این ماشین هست. بیشتر ماشین میاد یه استاپ بکنیم براتون یه شتابگیری دیگه بکنم. به این عدد توجه کنید، 0 و خودتون 0 تا 100 ببینید. 100 یه 740. خب از شتابگیری هیچ چیزی نداریم. 57% از لحظه که شروع کردیم 62 بود. 5% تقریبا دست دادیم درصدی که رانندگی چرا که اینو میتونید کلیک کنید اینجا کیلومتر نشون بده. 313 کیلومتر به من الان داره. 57% هولوش 500 کیلومتر دوال موتور رنج داره. رنج 500 کیلومتری 300 مایل. از کلیدای روی فرمون براتون باید بگم، از کلیدای روی فرمان بچه‌ها من خوشم نمیاد. اولا هیچ وقت متوجه نشدم چرا باید این استک رو خالیش بکنی و اینا رو نداشته باشه. واسه کلاسیک وجود داشته باشه. راهنماها رو من بهش راهنما تو فراری هم ما همین ایرادو گرفتیم که چرا راهنماها رو گذاشتن اینجا و به نظرمون چیز جالبی نیومد. نور بالا اینجاست، یه دکمه هست اینجا که نور بالا رو میزنی که نمیدونم چقدر کی میتونه بهش عادت بکنه. برف واکن حداقل خدا رو شکر یه دونه گذاشتن که اینجا شما میتونید یه دونه برف واکن بزنید که یه آبم بزنه. ولی غیر از اون برف واکن رو باید برید از توی اسکرین کنترل بکنید همه کاراشو. فرمون و آینه ها و اینا همه رو باید از روی این کنترل بکنید که به نظر من اصلا ایده جالبی نیست. واقعا اینه یکی شما یه تلفن رو دارید کنترل میکنید نه یه ماشین. نه اینکه من با تکنولوژی مشکلی داشته باشم، من با آخرین تکنولوژی روز دنیا دارم زندگی میکنم. همه وسایل آخرین گجت رو دارم. از بچگی عاشق گجت بودم، ولی فکر میکنم که اتومبیل این هیچ سودی نداره این کارا رو باش کردن و این مینیمالیسم. مثلا شاید اینجا بعضی دوست داشته باشن ولی چیز دیگه ای من در مورد این قضیه متوجه نمیشم. نکته دیگه که باید در موردش صحبت بکنم که قبلا هم اشاره کردم اینه که آقا این ماشین به هیچ وجه من الوجوه
حس پریمیوم بودن یا لاکچری نداره، هیچ رقابتی نمیتونه بکنه با سده پریمیوم بازار مثل BMW 3 Series، Audi A4، لکسوس IS، نمیدونم مرسدس C Class. هیچ طوری هر کی این رو میگه 100% به نظر من باهاش مخالفت میکنم سر این قضیه. بعد سرش میگم همه کارشناسای اتومبیل هم، چه حالا اونهایی که رسما و در موردش صحبت کردن، همین اعتقاد رو دارن. ولی ماشین اون سنس لاکچری رو به شما نمیده. بازل یا اون قاب دور این یه ذره همچین چیز شده، کوچیک‌تر شده، این اسکرین یه مقدار بزرگتر شده به 15.3 اینچه، یه مقدار بزرگتر. صندلی ها به نظر من هیچ تلاشی بر این که لوکس باشن نداره. صندلی هم سرجن هم گرم میشن. یادتون نره که سیستم گرمایش و سرمایش این ماشین فوق‌العاده پیشرفته است و واقعا یکی از قسمت‌های خوب باشه. تجربه راهنما که میزنید این بلایند اسپات ایندیکیتورتون روشن میشه که توی آینه است و در واقع میده. همین چیز عجیب غریبی نیست، کیا همینو داشته. ولی قیمت پرمیوم داره. $64,000 $64,500 قیمت پرمیوم این اتومبیل هست که فراموش نکنید که تو کانادا کماکان شما $12,000 در کبک میتونید این کمک دولت رو بگیرید. یک $5,000 از دولت فدرال میگیرید، یه $7,000 هم از دولت کبک، ایالت کبک. توی ایالت‌های دیگه متفاوت است، باید چک کنید ببینید توی ایالتی که زندگی کنید چقدر هست. و یکی از ایرادایی که من دلم میخواد دوباره به این ماشین بگیره اینه که هرچند که این اسکرین خیلی توانایی خوبی داره، ولی نباید همه فانکشن ها روی این باشه. یک سری فانکشن های بیسیک رانندگی مثلا برف واکن و آینه و نور بالا و این چیزا به نظر من اشتباه. شما چطور مثلا موقع رانندگی مثلا من برف واکنم، خب بعد نگاه هم از رانندگی برداشته میشه. این خطرناکه. برای همین هم هست که سازمان ایمنی اروپا تصمیم گرفته که ماشینایی که همه فانکشناشون روی اسکرین هست رو بهشون 5 ستاره نده، 1 ستاره ازشون کم بکنه به خاطر این قضیه. و به نظر من این داستان کاملا من با این ایده موافق هستم. و این چیزی که من دلم می‌خواست این ماشین داشته باشه اینه که اعتراض اینه که این جلوی حالا یا هد آپ دیسپلی اسکرین کوچولو میذاشته که اطلاعاتی مثل سرعت و اینا رو ما اینجا می‌دونیم. واقعا اینجا خیلی یه ذره دوباره من نگاهمو باید بردارم، چشمای من از نگاهمو باید از جاده بردارم و این رو ببینم. کانکلوژن کلی در مورد این اتومبیل، من فکر میکنم که به اعتقاد من به عنوان یک اتومبیل برای مصرف روزمره عالیه، هیچ ایرادی برش نیست. از نظر تکنولوژی این جعبه ماجیکه، همه کار میکنه، به خصوص اونایی که با تکنولوژی روز دنیا عادت دارن و کار میکنن، هیچ مشکلی بزنن تمام جزئیاتش براتون توضیح دادم. ولی هیچ لذت رانندگی این ماشین نداره به هیچ وجه من الوجود. هر کی هم من چالش میکنم، هر کسی که اینو میخواد بگه لذت رانندگی با این ماشین پایین هست، جذابیت خاصی نداره. طراحی ماشین دول هست با اینکه مدرن شده، ولی به نظر من فوق العاده طراحی معمولی هست و اینکه مسافرت باهاش نمیتونید برید. هنوز که هنوزه تو دنیای امروز با این ماشین نمیتونید مسافرت برید و این بزرگترین مشکلش هست. حتی دریفت زدن باشم حال نمیده. شب نیست اصلا یارو بشی وای چی شد جب شدیم. نه آیا من به شما این ماشین رو توصیه میکنم؟ من این ماشین رو به شما توصیه میکنم اگر میخواید باهاش برید صبح سر کار رو بیاید ریلکس کارهای روزمره توی شهر انجام بدید، ولی این رو به عنوان ماشین اولتون و آخرتون نداشته باشید. یه ماشین دیگه داشته باشید برای روزایی که بخواید برید حال کنید، لذت ببرید از اتومبیل، از اون صدای موتور، از اون رفلکس موتور، از اون مکانیک موتور، از اون تعویض دنده که شما انجام میدید و اون رفلکس ماشین. من با این فانکشن این کنار نمیام. بر صورت امیدوارم که این ریویو رو ازش لذت برده باشید. امیدوارم که تونسته باشم حق مطلب رو ادا کرده باشم و قول دادم که بد نگم و فکر کنم که بعدم